نماز باید که یک آرامش دل باشد، نماز باید که یک ملایمی داشته باشد، یک خشوع داشته باشد، یک ترس داشته باشد، یک لذت داشته باشد. امروز برادرای ما و شما بعضی هاش تیزتر از نماز میخوانند که تا که رفته تیزتر باید قضای حاجت کنند. طهارتش تنگی دارد، با همون طهارت تنگیش نماز میخواند و بعدا حاجت خانه میرود. حالا که پیغمبر خدا گفتن در دو حالت نماز شما را خدا قبول نمیکند. یکی در حالتی که اگر طهارت‌های شما تنگی دارد، شما با او احوال نماز میخوانید، این نماز شما نماز نیست گفتند. دوم در حالتی که وقتی نماز باقی هست و در پیش شما طعام یارند و شکم به شما گرسنه هست، شما با این گرسنگی شکم اگر نماز خوانید نماز نمیشود. شما اول از طعام استفاده برین، دیگر توجه شما در داخلی نماز به سوی طعام نباشد، این حالت شما نماز خوانید.